سلام دوستان عزیز، من حکیمی هستم از فرانسه. خوش آمدید به برنامه نوبتی ما. دوستان عزیز، ما امروز سفر کردیم به یکی از شهرهای دیگر فرانسه که ان شاء الله شما را در جریان برنامه خواهید دید. کدام شهر آمدیم و عکس جالب دیگر ما در اینجا دیدیم. در شهر زوال شکلات همین شهر در فرانسه نوار که میبینید ابو شکلات زوال شای خیلی چی میگن برند میبراره در فرانسه خیلی مشهور هم است. نه تنها در فرانسه، در تمام دنیا و این شرکت شکلات خیلی مشهور است. و نصیب باشه در این طرف که میبینید دوستان عزیز مغازه همین شکلات هست. این طرف هم شون داریم و همین پروفیلش میبینید چی چیزهایی تولید بکنه شرکت. و دوستان خیرم باید دیگه شما را وقتی زیادی شما را نمیگیرم دیگه حتما کانال ما رو بدون حمایت کنید. حمایت شما چی از یک لایک موندن، یک کامنت نوشتن و به دوستان خود فرستادن. باقی دیگه شما رو به خدای پاک و منان میسپارم تا برنامه‌های بعدی. خدا نگهدار. دوستان عزیز، ما وارد مغازه شدیم و ببینید این شرکت این گونه شکلات ها و شیرینی های گفتی گپا خوب تولید میکرده است. اینجا گفتی گپا که شکلات های کیلویی انا گفتی گپا چه خیلی که میفرد با طعم های مخصوص. و این طرف هم پدرش نیاد توفه ها برای هر چی موسم یا که زاد روز است یا نمیفهم سال نو است که دیگه است. این طرف هم نبار شکلات ها ببینید دوستان عزیز خیلی دیدنی و زیبا. مثلا انمی را میبینیم 12 نیم یورو 13 یورو بگیرش 12.89. در اینجا تمام انواع های مختلفی شکلات ها هست. این ببینید دوستان چند نوع شکلات و با نرخ های مختلف. این ببینید آمادگی برای سال نوی میلادی. این دوستان اینجا این مغازه فقط مخصوص شکلات است. و این طرف هم مغازه شکلات های هر گونه با 4 مغز و نمیفهمم با وانیل دیگه. اینجا هم پلیسی شکلات هم خیلی زیبا و دیدنی. اینجا پلیتشنی شکلات ها. خلاص گپ که خیلی این شرکت مشهور است در فرانسه و در اروپا عموما. دوستان عزیز این شرکت نامش اصلا لیند است، با نام لیند یاد میشه. یعنی اینجا لیند داشته که لیند داشته که یعنی این شرکت مشهوره. این هم کتش شکلات و این اصلا ببینید دوستان عزیز شکلات 100% کاکائو 99% 90% هر نمود مثلا با فایزهای مختلف میتونید که شکلات و کاکائو بخرید. خیلی مغازه زیبا هم هست و دستاورد این شرکتی که پیشتر ما به شما معرفی کردم. این هم نوار شکلات ها. این طرف هم اینجا هم این گروشکه هاش بده شکلات می گروشکه. این ببینید دوستان چند نمود. خب و اینجا هم شکلات هایی که برای تحفه آماده کردن. خب دوستان عزیز این بود کمی معلومات درباره فابریکای شکلاتی این شهر آقلان نوش آراستی گپ در زبان نشسته است. شرکتی لینی فرانسه لیند دست لیند. دیگه میریم دوستان عزیز دیگه طرف های شهر با ما باشه دوستان برنامه های ما جریان دارن. دوستان عزیز این هم پارکینگ همو زواد های همو شرکت لیند. این طرف خودی شرکت و این طرف مغازه همین شرکت های گوچان چی پیشتر در آمدیم. این هم مغازه هست در لب یک کوچه. دوستان عزیز دیگه خیابان و کوچه های شهری آقلان همه نصیب باشه میریم دیگه طرف ها و دیگه سمت های شهر. در همین تاجیکستان خما یک برادرم نوار میگیره کوچه های دشم میره بسیار عجیب گم میزنه. مثلا میگه این کوچه که شما میبینید به سمت مرکز شهر میرود و ما فعلا قرار داریم در یکی از کوچه های شهر. ما میریم به طرف صدبر و بعدا میریم به طرف سوم.
دوستان عزیز ما فعلا قرار داریم در یکی از پارک های داخل شهر که هم در مابین شهر ساخته شده است و اینجا نفرا میان کودکاشو خطی گفتی گپا که وقتی زیادی خودشان در اینجا میگذرانند. اینجا هم بینه خیلی زیبا و دیدنی، 4 طرفش ساختمان ها هن و در مابین یعنی پارک. دوستان عزیز ما در همین فرانسه بسیار گشتم، قریب بگیم نیمی شهرها گشتم. یک چیز خوبی داره که در هر یک شهر میں آفیس توریسم داره، یعنی جایی که میخوای که راهنمایی کنه شهر نمیدونی میدونی در درون مثلا کارتای شهر، جاهای تاریخی شهر، جاهای دیدنی، جاهای گفتی گپا سیاحی شهر برای شما معرفی میکنه و حتی گاستینسه و هتل و دیگه و دیگه. اینا ببینید در یک که از مرکزهای شهر واقع شده و در رو برای این یکی از جایهای فرهنگی این شهر ساخته شده است که در اینجا چندین برنامه ها دایر میگردد، از قبلی مثلا موزیک و نمیفهم اسپکتاکل، از کینو اسم سینما و تئاتر رقص بوده اینجا و تئاتر نمیفهم رسامی بوده جاهای همی چی. و این خانه ها را ببینید دوستان عزیز، خیلی هم خانه های جالب قدیمه و منظره این شهر را ببینید دوستان عزیز چقدر زیبا هم است. ما هم قرار داریم در یکی از بالا جاهای بالای شهر یعنی بالا شهر قرار داریم و بریم دیگه طرف شهر. دوستان عزیز عکسی جالبی دیگه را ببینید. در اینجا سیامکان میگیم که یک مور پیدا کنیم، نگاه مور نگاه کن بعدن از میگیم میگه مور چی بده چی دور بده زومش ابی به زومش کنه ببین این رو پاتا میگه خیلی جالب مونش برام ای پاتا این کلمه شما بزی به کسی نمیگه ببین. دوستان عزیز یک جای جالبی دیگه را ببینید. چی یک جای هست ببینید بابا در مابین این شهر هم یک دریای مثلا دیگری هم دریایی است که ما ایران نبودیم بوار که ایرانی چه زیبا همش دریا و در دو طرفش خانه ها جایگی شدن. خانه ها را ببینید خیلی شهر چی بوده زیبا و توریستی بوده، سیاح در اینجا زیاد اومده است، گردشگاه توریست این هم دریا. دوستان این منظره ببینید خیلی منظره زیبا هم است، نیمه ابری نیمه آفتاب و نیمه بارانی، خیلی هوای تماشاباب هم است و این هم خانه هایی که در لب ساحل جایگیر شدن. دوستان عزیز در فرانسه در بعضی دریاها میمونن آبازی کردن، در بعضی دریاها نمیمونن به خاطر بهداشتی و به خاطر خطرناک بودن دریا. این دریا چندان دریا تازه نبوده است، بسیار چی است که میگن بعضی جاش ده بتونه که آبازی کنیم. دوستان عزیز چنانچه گفتیم ما در لب ساحل قرار داریم و نصیب باشه میریم دیگه طرف های شهر. اینجا یک پارک بوده است، جای تماشا، جای گفته که با تفریح برای مردم باشه و در اون طرف ساختمان های نو جریان دارن. ببینید چه شهرداری برای مردمش زحمت میکشه و جاهای زیبا و دیدنی را وای میکنم. و اینا دوستان عزیز اینجا یک چیز راه داشت است برای پایان رفتن لب دریا. نگه هوا امروز چندان چی نیست، نگه نخواستیم که پایان بریم، ما همین بالا در دیگه پاکی سیامکان میکنیم و دیگه طرف ها میریم. ببینید چه خیلی زیبا هم هست. دوستان عزیز سفرهای ما در شهر آرلیان ادامه دارد و ما آمدیم بالا یک ماست که از زیرش دریا میگذره. اینم ببینید دوستان عزیز خانه های کهنه و قدیمه. این را ببینید دوستان
دریا را ببین دوستان، خانه ها را ببینید. ای لب دریا 1 متر مسافه ندارن، در داخل دریا ساخته شدن. این را ببینید و خیلی خانه های قدیمی هم هستن. یا تا حال دیوارات چپه نشدن، یا بعضیشون از نوسازی دارن. چی دارن ببینید دوستان، خیلی زیبا و دیدنی. دریا را ببین دوستان عزیز. این هم دیگه کوچه و خیابان های شهری آغلیان. خدا بگیرم اینم شنم میدونم مخصوص آغلانه آغلیان اولوغان برادرها. این طرف هم بگیم خیلی زیبا هم است. خب بریم دیگه طرف ها و خیابان های شهر. بچه باور که در شهری که دریا باشه خیلی او شهر زیبا هم می باشه و همه دریا خودش یک زیبایی طبیعتی خود داره. خیلی گفتی گفا که شهر تمیز و چی میگردانه سرسبز. خانه را ببینید دوستان عزیز، خانه های قدیمی هم هستن که زیبا و تمیز نگه شده داشتن، رستوراسیون کردن. این ما هم میریم دیگه، میریم طرفی بالا شهر. دوستان ما هم بالا نوکی بالا همی چی میبریم گفتی گپا انا تپا و شهر ای بالا تماشا میکنیم. ببینید که در چی چیزا رو ما میابیم بهر شما برای به نوار گفتن. خیلی گفتی گپا که 18 پاورتای فرخار و 5 باره بده اینجا. همونجا هم خیلی 18 پاورتای میگنم خیلی اون. خب دیگه در اصل نمیدونم چند پاورتای. این طرف بگید که جان، این طرف بیش خیلی زیبا هم هست. شهر ای بالا روی درخت ها سر راه هم میگیرن، یعنی خیلی جوی دیدنی هم هست. شهره که آغلیان نه آغلان نمیشه همه اینا بانک کم نمیشه. شهره که خوب بده، شهره که زیبا بده است. این در بلندی برام آمدیم دوستان عزیز. اینا کوچه ها رو همین بالایی را دیدیم و کینای جیمز باندی ناو 2000 نمیفهم 13 بود یا 23 بود یا 2022 بود. هم خیلی کوچه دست یا که اگه کسی یادش باشه رنگ همون جیمز باند وارد شده است. پارکینگ کنم. ای دوستان ببینید دوستان شهر از بالا. دوستان عزیز شما یک بار منظره شهر از بالا ببینید، چه زیبا هم است. و این طرف که از دوستان گیرستان های چی میگیم قبرستان بوده. این ببینید دوستان خیلی کوههای سر به فلک، کوههای سرسبزش است، جنگلش بسیار بوده زایش گفتی که پود تریتوریا. این ببینید شهر ببینید دوستان عزیز. و دوستان اینجا یک کلیسا چی میگن یا کاتدرال هم خیلی بوده. دیگه وقت نداریم ما درونش بودیم. این هم صحنه بیرونیش و بریم دیگه طرف. دوستان عزیز از بالا با نزدیکتر اومدیم لبی چی شهر ببینیم که شهر زیبا هم است. و راست گم این شهر در مقابل کوه بوده، یعنی 4 طرفش کنه. ما هم در لبی چی جری اقا شمال های امروز هر دقیقه و ثانیه هوا تغییر تیز از ایگه. دوستان عزیز این قطارکوهایی که شما میبینید در نوارهای خود قطارکوهای پرینه گفته می شود در فرانسه، یعنی جنوب فرانسه. این قطارکوه خیلی مشهور هم هستن، قطارکوهای پرینه. دوستان ببینید خیلی شهر از بالا با خوبتر و نمایانتر و زیباتر معلوم میشه.
دوستان عزیز اینجا یکی از مجسمه‌های مریم مقدس در پیش کاتدرال کلیسا ساخته شده است. دوستان عزیز این هم دیگه کوچه ها و خیابان های شهر. باور که دیگه نوم شهر میدونم شهر چیه. گفتی گپو که دیگه نوم شهر میگیرم برای خیلی خینه نومش گرفتن. بریم دیگه طرف ها. دوستان ببینید همه عالم توریسم ها که مثلا ساحه توریسم در فرانسه چقدر رشد کرده است، پیشرفت کرده است. یکی از پیشرفت‌ترین در دنیا می باشد. حدوداً قریب 96 میلیون در سال 2018 رکورد زدگی فرانسه. بعد او دیگه کرونا ویروس اومد دیگه چی کرده؟ یعنی تا سال 98 در جای اول می ایستاد. 2018 را گفتی که خیلی تماشاگران بسیار سیاح. به خاطر چی؟ به خاطر تمام استرکتورای مثلا توریستی به درجه اولیش برآمده شده است. تمام ساحه ها کار میکنن. گید سر کرده تا هتل نمیفهم، تا راه، تا ترانسپورت، تا دیگر گفتی که باقی همش رسیدگی خوب میشه و مردم هم کسانی که بیان دیگه یگان مشکلی نیست برای سیاح، برای توریست. و همون خاطر کسانی که در دوستان عزیز در این ساحه سر و کار دارن به این چیزا متوجه باشن و گفتی که باقی همین چیزا رو که ساز کنن، تغییر کنن، مثلا برابر کنن، ان شاء الله که توریست هم در تاجیکستان صفش زیاد میشه. توریست فقط جاهایی رو میخواد که تماشا کنه، جاهایی که مثلا برای مثلا ترانسپورتش خوب باشه، جاهایی برای که مثلا جاهای قدیمی و زیبا و دیدنی داشته باشه، هتل‌های خوب داشته باشه، رستوران‌های خوب داشته باشه، اوقات‌های خوب و گفتی که با خوراک‌های با مزه و لذت داشته باشه و امثال همین چیزا و مغازه‌هایی که مثلا برای یادآوری از این چیزا خریدن. این هم دیگه کوچه ها و خیابان های شهر. خب دوستان عزیز این هم دیگه کوچه و خیابان های شهر. دیگه میریم دیگه سمت ها و جاهای دیدنی شهر. جالبی روی خانه ها کهنه، یکان داشت خانه های بگیم زمانوی نیستن، شیشه‌ای اینا میفهمن که با اسلوب ساخته شدن که مثلا مردم دیگه با هیجان تماشا میکنن. خب در شهرم دوستان چی میگم خطی رای آهنم بوده است دیگه با پاییز میگذشت از به شهر و به طرفی پو میرفته است و به طرفی تولوز و مونتپلی و نمیفهم نقبان و همه چیزا نیوه. خب و از شما اگر متوجه شده باشین دوستان عزیز در شهر بسیار درخت پالم زیاده چون در اینجا هواش اقلیمش گرم سیل است و خودی پالم هم در هر جا نمیشه چون هوا سردی برای کفایت نیست یا که خوب نیست، مطابق نیست و هم خودی درخت تیز میپوسن. این هم دیگه طرف های چی؟ خب دوستان عزیز اینجا رسیدیم به فرجام برنامه. این هم بود کم معلومات درباره شهر آغلن فرانسه که در جنوب فرانسه قرار دارد و ان شاء الله که در برنامه‌های بعدی باز دیگه شهر هم میریم و چی فکر و ملاحظه و عقیده که داره نسبت به این برنامه در زیر ویدیو با ما شریک بسازید. دیگه وقتی زیادی با قیمت شما را نمیگیرم، شما را برای پاک و منان میسپارم تا برنامه‌های بعدی. خداوند یار و مددگار همه ما و شما باشد. لایک ماندن، کامنت ماندن فراموش نسازید. باقی خدا نگهدار. بدرود.